سلام من سینا ولیعلا هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. امیدوارم که تعطیلات نوروز بهتون حسابی خوش گذشته باشه، منتها توی خونه. خدای نکرده زبونم لال سفر مفر که نرفتید. اگه نرفتین که چه بهتر، در ادامه هم نمیخواد برید، چون با این جاده‌های استاندارد و خودروهای ایمنی که داریم الان جاده‌های چالوس از مناطق جنگ زده اوکراین هم خطرناکتره. پلیس راهنمایی رانندگی از جان باختن 247 نفر در تصادف‌های سفرهای نوروزی 6 روز گذشته خبر داد. خداییش ایران خودرو و سایپا اگه به جای پراید و پژو تانک و نفربر تولید می‌کردن انقدر تلفات نمیدادیم. یعنی یه 3-4 روز دیگه تعطیلات ادامه پیدا می‌کرد، اسرائیل باید بازنشستگی پیش از موعد می‌گرفت. حالا تازه این فقط خطرات جانی مسافرته، جدیداً یه سری خطرات مالی هم پیدا کرده. خصوص افزایش ترددها و رفت و آمدها، افزایش نزدیک به 40% رو تا الان نشون میداد از سفرهای نوروزی که خیلی امیدوار کننده و خیلی خوشحال کننده بود. آخ اینا دیدن رفتین سفر، احساس کردم فقر مطلق برطرف شد به دستور پرپکان و به زودی بعید نیست واسه مسافرت رفتن هم عوارض خروج از منزل بگیرن ازتون. حالا اگرم اشتباه کردید رفتید سفر اشکالی نداره، فقط هر چه سریعتر برگردید سر خونه زندگیتون، چون اینا دارن همین یه توک پا شمال و کنار خیابون چادر زدن و عرقسگی و کباب کنار ساحل و به عنوان دستاوردهای دولت انقلابی ثبت میکنن. دولت نشان داد با آنچه که میگوید مصمم است عمل کند. گفتیم که کرونا را مهار میکنیم، الحمدلله انجام شد. الحمدلله. این ویروس کرونا هم شانس آورد توی آفریقای جنوبی دچار جهش شد، نه ایران. وگرنه قطعاً الان ابراهیم جان کاهش قدرت کشندگی سویه اومیکرون رو هم نوشته بود به پای خودش. اسمش هم به جای سویه اومیکرون گذاشته بود ابیکرون. شرق و غرب عالم برای تعامل با ایران با یکدیگر رقابت میکنند. غرب عالم که نه، ولی شرق عالم بد جور دارن با هم رقابت میکنن سر ایران، به خصوص چین و روسیه. یکیشون توافق 20 ساله امضا میکنه، اون یکی منم میخوام 25 ساله میبنده. یکیشون دست میندازه رو منابع گازی دریای خزر، اون یکی تیز میکنه واسه ماهیای خلیج فارس. خلاصه رقابتی که اینا با هم دارن سر ایران، مسی و رونالدو سر توپ طلا نداشتن. من مطمئنم با کمکشون به زودی فقر مطلق از بین میره. خسرو فروغان گرانسایه در مصاحبه با ایلنا گفت با شکلی که عمل میشه نه تنها فقر مطلق از بین نمیره، بلکه بسیار بیشتر میشه. مگه رئیس جمهور عزیز دستور نداده بود به فقر مطلق که قبل از شروع سال جدید از بین بره؟ فقر مطلق غلط کرد که رشد کرد، همه رو در به در کرد. دیگه حالی به ابی میمونه، احوال به ابی میمونه. امیر عبداللهیان از آمادگی جمهوری اسلامی برای ایجاد 2 نیروگاه 1000 مگاواتی برق در لبنان خبر داد. از قدیم هم گفتن چراغی که به خانه رواس به مسجد حرامه، ولی راجع به برق چیزی نگفتن متاسفانه. به هر حال آدم باید انصاف داشته باشه. آقای رئیسی هم گفته بود میخوام فقر مطلق از بین بره، نگفته بود فقر مطلق چه کشوری که. تازه الان به جز لبنان فعلا سوریه و عراق و یمن هم قبل از ما زنبیل گذاشتن تو صف و با این فشاری که توی صف داره به ملت میاد، ما به جای نیروگاه باید دنبال ساخت زایشگاه باشیم. بزرگترین دستاورد کشور در این سالها شکست مفتضحانه سیاست فشار حداکثری امریکایی ها بوده. راست میگه خدایی. اون جو بایدن بدبخت اگه توان فشار آوردن به جایی رو داشت، این وضعیتش نبود که. اون از یه حدی بیشتر زور بزنه تا یه هفته میگوزه. نشسته یه گوشه سفره هفتینشو پهن میکنه، عید و تبریک میگه پیرمرد. ابراهیم رئیسی به جای چیدن سفره 7 سین تنها به گذاشتن یک سبز بسنده کرده بود. سبز؟
والا من جای رئیس جمهور بودم الان جای همون سبزم قهوه میذاشتم. حالا درسته سین نداره ولی به جاش رنگش خیلی به وضعیتی که درست کردن میاد. بعدش هم حالا 7 سین انداختن مگه اشکالی داره؟ خب اینا هم نگاه به رفیقاشون کردن دیدن اونا امسال عید و جشن نمیگیرن، گفتن ما هم 7 سین نمیندازیم. محمد صادق عاکف سخنگوی وزارت امر به معروف و نهی از منکر گروه طالبان در توییتی نوشت که هر کسی که در جشن نوروز شرکت کند کافر می شود. بفرما. بعد ما هی میگیم که این طالبان اون طالبان قدیم نیست، عوض شده، شما باور نمی‌کنید. ببینید انقدر عوض شدن، انقدر تغییر کردن که دیگه اصلا نمیشه تشخیص داد مسئولای ایرانن یا مسئولای افغانستان. در اعتراض به تصمیم طالبان شماری از زنان و دختران افغان امروز در کابل دست به تظاهرات زدن و خواستار بازگشایی مدارس راهنمایی و دبیرستان‌ها به روی دختران شدند. حالا همین که حق اعتراض کردن و هنوز نگرفتن ازتون و تو اعتراضاتتون با گاز اشک‌آور و اسپری فلفل کورتون نمی‌کنن، یعنی 2-0 اما جلویی. اسپری فلفل زدن تو چش همه بچه‌ها. حالا این اعتراض به استادیوم راه ندادن بود، دیگه یه مدرسه نرفتن که اینقدر اعتراض نداره. ما با نزدیک به نیم قرن تجربه میگیم سعی کنید انرژیتون رو تقسیم کنید که به موضوعات دیگه هم برسه، چون احتمالاً به زودی باید فوتبال هم اینجوری ببینین. که البته این راه ندادن زنان به ورزشگاه دلایل منطقی و علمی داره ها. یه عده دختر و پسر جمع بشن، یه عده دختر و زن هیجان پیدا کنن، کف بزنن، سود بکشن، به هوا بپرن، این میشه ابتذال. زنان به هوا بپرند میشه ابتذال، اما اینا به هوا و زمین برینن میشه اقتدار. کاملا علمی و فکر شده، خودتون ببینین. بچه ببینید این پرش ها چون باعث تحریک گرازهای دریایی میشه، برای همینم مجوزشون رو باطل کردن. به زنا رو بدی، پس فردا میری استادیوم آزادی بازی تیم ملی میبینی 70% ظرفیت ورزشگاه خانومان. این زنا رو بدی کل کشور رو در ببین الان جلسه رو نگاه کن 70% خانومان. خب ترسیده بیچاره. گفته الان این 70% خانمای جلسه به هوا بپرن، این جلسه دیگه به زمین نمیاد، میره میشینه لب دیوار هاشا. قبل از اینکه جلسه رسما شروع بشه با یکی از بزرگواران ابراز خوشحالی داشتیم از حضور پررنگ خواهران در جلسه که یک حضور 70% تقریبا داشتن. دقیقاً اینجوری ابراز خوشحالی میکرده که وای حضور 70% این زنای پر روی بی‌لیاقت که یکم دیگه بیشتر بهشون رو بدیم میخوان کل کشورم بگیرن، واقعا منو خوشحال کرده. ولی خب چون بر اساس محاوره حماسی محله خودشون گفته، سوء تفاهم شده و بر اساس همین محاوره محلی حماسی که معمولاً درش مثلا یک نوع اغراق‌هایی وجود داره از حضور، خب ما وصف کردیم که اینا میتونن حتی یک کشور را اداره کنن و حضور پررنگی دارن. محاوره حماسی. خب پس منم با همون محاوره حماسی باید خدمتتون عرض بکنم که ز مغز شتر خوردن این پاچه خار هم اکنون رسیده است جایی به کار که این گونه اینجا کشد مال او توفو بر تو و یکتون. تا تدوینگر محترمی که در شبکه‌های مجازی گذاشته کامل صحبت‌های مرا نذاشته، انگار انقطاعی درش وجود داره. بازم انقطاع. ای امیدوارم یه انقطاع هم تو اون زبون دراز شما اتفاق بیفته، شاید روتون کم شه. البته شاید ما داریم زود قضاوت میکنیم. این طفلی داشته هرس میخورده که این همه خانم اومدن تو جلسه سر کار، نکنه بهشون یهو استرس وارد چه پیرشن. ولی به اجبار خانم وقتی میری سر کار باید استراب و استرس داشته باشی. این استراب و استرس بلافاصله خانم‌ها رو پیر میکنه. بلافاصله یعنی صبح میاد سر کار پیرزن برمیگرده خونه. یعنی
استراب و استرس کار کردن خانم‌ها رو پیر میکنه، ولی استراب و استرس گشت ارشاد و با مرور زمین کشیدن و اسیدپاشی و قتل ناموسی و اینا نه تنها پیرشون نمیکنه، بلکه موجب جوانی و شفافیت پوستشون هم میشه. مرد هر چی سنش بالاتر بره جذابتر میشه. من روز دانشجویی داشتم، 10 سال پیش دانشجوی من بود. گوهای مفتی شد 10 سال پیش دانشجوی من بود. فرق کردم، گفت نه بهتر شدی آجی. ببین چه انی بوده که این بهتر شده شه. شاید منظورش تو خریت بوده، گفته بهتر شدی، چون این تفکرات از ذهن انسان عاقل بیرون نمیاد. خانوما هر 5 سال چند سال سنشون زیاد میشه؟ 1 سال، به شرطی که خانوما خانوم باشن. بله، خانوما باید خانوم باشن، چون خانومی که خانوم نباشه خانوم نیست. چون مسئولین غیر خانوم ما رو ببین چقدر پیر به نظر میرسن. الان آقای جنتی فکر کنین چند سالشه؟ 18. ولی چون خانوم نیست و بیرون خونه کار کرده، هر 1 سال واسش اندازه 1 قرن گذشته که اینجور شکسته شده. مرد باید اسم کوچیک خانومش رو صدا بزنه، عشقم جیگرم نفسم بگه. ما آخرش نفهمیدیم چه گویی باید بخوریم و به کی چی بگیم. این با اسم کوچیک صدا زدنم شده مثل برجام، یه عده موافقن یه عده مخالف. تکلیف ما روشن کنین تو رو خدا. متاسفانه یه رسمی از غربی ها به داخل جامعه ما و مردم ما نفوذ کرد، اینکه زن و شوهر هم دیگر رو با اسم کوچک صدا بزنن. بابا خب به این گندگوزان صنعت و تکنولوژی منطقه بگین این بدنه پلاستیکی کارت ملی رو اگه نمیتونن تولید کنن سریعتر از چین وارد کنن حداقل، تا مردم بتونن با شماره 10 رقمی کارت ملیشون هم دیگه رو صدا کنن تو خونه. هرچند من اصلا نمیدونم چه اصراریه زن و شوهر همدیگه رو صدا کنن. باید مرد تو بزرگ صدا بزنی، سرورم، آقام بگین. بله، این عزیزان شاید اهل سوسول بازی های مثل 7 سین انداختن نباشن، ولی بجاش یه جور دیگه رسوم تاریخی فراموش شده رو پاس میدارن که نگو. الان از دوره بردهداری به این ور کسی دیگه به کسی نمیگه سرورم، ولی این عزیزان هنوز در پی احیای سنت های باستانی مثل کنیزداری هستن. فلان روز پشت در زدی کار به کسی داشتی، این خونه یه کنیز توش بود، کنیزه یه خورده سینه و خوشگلیش زیبا بود، تا دیدی عجب کنیز زیباییه دست کردی سینه‌شو فشار دادی. بینندگان عزیز به گیرنده‌های خودتون دست نزنید. اینجا همچنان چند شنبه با سینا از شبکه ماهواره MBC پرژیاست. ویدیویی که چند لحظه قبل دیدین مال برنامه شب جمعه با قرائتی بود که احتمالاً از شبکه پلی بوی صدا و سیما پخش میشه. اگه می‌خوای تقاعد داشته باشی سینه کنیز مردم فشار نده پشت در. اینم از درس تقوای امروز. اون وقت میگن چرا شوخیات جنسیه؟ پس می‌خواستی با این جفن که رسانه ملی با پول مالیات ملت پخش میشه شوخی فلسفی بکنم آقا اسکل؟ نکن حاج آقا، اینجوری با دست نشون میدین موجی از فشار دچار بلوغ زودرس میشه، اون وقت دیگه به همه خواستگاراش جواب مثبت میده ها. خیلی خاطرخواه دارن، حالا جلو خودشون ما تعریف نکنیم، خیلی پیام میدن ما میخوایم خانم آقای شریعتی بشیم، میگیم آقا زن داره بچه داره، بعضیا پیام میدن باشه ما خانم دومش حاضرین بشیم. حتی خانم سوم، خانم چهارم، خانم پنجم، هر چی شده شبا یه رو بیایم پاشو تو لگن شیر بشوریم بریم هم کافیه. اصلا چادر پاره میکنن خانوما براش. خب بچه رو نمیگیری؟ چطور واسه مردم چند همسری خوبه، واسه مبلغان شکی بسه؟ غلط کردی، باید 3 تا زن بگیری. ایشون الگوی جامعه است. از ایالت‌های آمریکا گرفته تا مملکت خودمون همه میخوان زنش بشن، حتی مردا. باید مجسمه اینو وسط شهر نصب کنن، نه اینا رو. یکی از مجسمه ها که بین کاربران بازتاب داشته تصویری از یک موتورسوار با 5 سرنشینه که در خیابون بهار تهران و کاربرها معتقدند این اثر در حمایت از طرح فرزندآوری ساخته و نصب شده. حالا شاید بگید که این 5 نفر آدم روی موتور، اونم بدون کلاه کاسکت، بیشتر بهشون میخوره حمایت از نسل کشی و انقراض بشریت باشه تا فرزندآوری و افزایش جمعیت.
ولی این مجسمه پیام‌های زیادی داره. هم تبلیغ فرزندآوریه، هم ساده زیستی، هم پسرزایی، هم سانسور خلاقانه. دقت کنید پسر آخری رو نشوندن پشت مامانش که پشت مامانش یهو جلوی آقایون رو تحریک نکنه. برای اینکه خود مجسمه پسرم از طریق مجسمه ننش تحریک نشه برعکس نشوندنش. به هر حال مجسمه وقتی تحریک میکنه ممکنه تحریک هم بشه. نصب این مجسمه در شهر گرگان هم بازتاب زیادی داشت و در پی اعتراض گروهی از کاربران طرفدار حکومت نسبت به کوتاه بودن شلوار و مشخص بودن مچ پای مجسمه زن، دادستانی گلستان دستور جمع‌آوری اون رو صادر کرد. خداییش یه شرکت داروسازی زبر و زرنگ باید بیاد ایران، اونی که با مچ پای مجسمه سنگی تحریک شده رو پیدا کنه، از دی ان ای طرف یه قرصی دارویی چیزی بسازه واسه درمان ناتوانی جنسی. من قول میدم جای ویاگرا تو بازار جهانی بتره کنه. به خدا خوبه که هنوز اینترنت رو صیانت نکردن، هر کی هر چی دلش بخواد میتونه بره ببینه اونجا. اینا که با سینه گرگ و مچ پای مجسمه تحریک میشن، پس بعدا بدون اینترنت با قیافه احمدی نژاد هم تحریک میشن، میخوان حذفش کنن لابد. گروه کسایی هستن معمولا در حوزه اندیشه، نظر، مدیریت کم میارن، نمیتونن جامعه رو اداره کنن، با حذف و زورگویی و اعمال قدرت میخوان نظرات خودشون رو جلو ببرن. حوزه اندیشه به جز دو حرف اولش بقیهش ربطش به تو چیه؟ باور کن تنها کسایی که تو دنیا ممکنه دنبال حذف تو باشن داداشای هوگو چاوزن که میخوان انتقام بغل کردن مامانشون رو ازت بگیرن. مادر آقای چاوز به عنوان صاحب عزا نشسته بود. ما که رسیدیم ایشون بلند شده از جاش. این خیلی مهمه. نمیتونه حرکت کنه. گفت پسرم اومد. پسرم اومد. لامصب تو انگلیسی رو یه سال در حد دیسیز بلک بورد یاد گرفتی، بعد با مامان هوگو چاوز اسپانیایی درد و دل میکردی؟ خود مرحوم چاوز اگه دستش از دنیا کوتاه نبود حتما یه چک اسکاری تو گوشت میزد که دیگه الکی از ننش واسه قالبندیات مایه نذاری. سلام سینا جان، چقدر خوبه تو سال نو میبینمت. سال نوت مبارک. با تو حرف نمیزن. خوبی سینا جون؟ عالی. چه خبرها؟ هیچ خبر؟ نه خبر. چه خب چرا صحبت نمی‌کنی عزیزم؟ سال نوه، یه سلامی علیکی با بیننده ها. شوهر تو آوردی اونجا، الان من یه کلمه به طرف بزنم پا نشی بیاد بزنه زیر گوشمون. شوهر من بیاد بزنه زیر گوش تو؟ مگه من مردم؟ یعنی من که نمیخوام بزنم زیر گوشت البته، ولی چرا اون نمیزنه؟ نه چون کاری کردی من به این برخورده. خب میدونم آره ناراحت شد، یه ذره غیرتی شد. ولی غیرتی هست؟ آخه میگم غیرت. آخه یعنی چه؟ من خودم وقتی اینجوری نیستم با لنگ کفش میتونم نه یعنی چیز با شما با زبان شیرینم به شما اعتراض کنم که من مثلا به این برخورده. خودت میتونی با زبان شیرین و لنگ کفش زیبات از من پذیرایی کنی، اون گردن کلوف برای چی واقعا؟ نه تماشا. بگو بره تو ایران. برو قربونت دست. ما تماشا از طرفدارای توه. نه این 3 برابر ویل اسمیت. این معلوم نیست که الان بیاد بزنه زیر گوش من که اونقدر چیزی الان میزنه زیر گوش من مثلا اعلامیه میشم این پشت. این اصلا درست نیست که. نه نمیکنم، چون فوقش اینه که خیلی ناراحت شد ترک میکنه. منم که خیلی نازن. واقعا ترک میکنه؟ یعنی کسی با شوخی بکنه یا با تو شوخی بکنه نمیزنتش؟ نه نمیزنه بابا فوقش اخ نیست. غیرتیه. این مرد نیست. آره میدونم. آره. به اون بهتر که این مردونگی نیست اسمش. اصلا به نظر من بذار همین از همین در بره. مردی که غیرت نداره سر کسی رو نمیبره سر اینکه یکی به زنش نگاه کرده مرد نیست. داره تو گوشی نمیزنه. نمیدونم چیزه. حالا به نظر شما باید اسکار از ویل اسمیت پس میگرفتن یا نه؟ اسکار من والا چه میدونم، من نظری نه. نظر نداری؟ نه الان نقششو خوب بازی کرده. اومدم بعدش اومد معذرت خواهی کرد، کار درستی کرد، دمش هم گرم. عذرخواهیشو آره دیگه، مسئولیتشو پذیرفت. کار واقعا وحشتناکی بود. مهم نیست ویل اسمیت غلط کرد، اصلا مهم ویل اسمیت نیست.
مردم کشور ما هنوز رضایت ندادن. نه اونا امکان نداره. مردم همیشه در صحنه حاضر. غلط کردی ویل اسمیت عذرخواهی کرده. غلط کردی، غیرت داره. غیرت مردان ایرانی چی میشه؟ بله. یکی توی توییتر نوشته بود من خیلی با خشونت مشکل دارم و اصلا اهل خشونت نیستم، ولی کسی با خانواده من همچین شوخی کرده بود سرشو میبریدم. ای این چیز ناز خشونت نیست. این خشونت با خشونت مخالفن دوستان، فقط با سر بریدن و یه خورده مشت و لگد و این چیزاست که اونم جزء خشونت دیگه محسوب نمیشه تو کشور ما دیگه. ای داد جزء تشویقه. دارن تشویق میکنن دیگه، دارن تشویق میگه به به باری که چه اینجوریه. آره نه ولش کن. درسته. ببین اگه منو با دمی مور کسی مقایسه کرده بود من ماچشم میکردم، یعنی قربونش میرفتم. متاسفانه منو با دمی مور مقایسه کرده بود، یعنی واقعا متاسفانه من همش با نیکول کیدمن مقایسه میکنن. واقعا باید زد تو دهنشون بی تربیتا. بریم چیز میزو ببینیم واقعا آدم. آره چیز میزو ببینیم تا من از دلم در بیاد. چیز میزو عکس العمل‌ها به تعطیلات نوروزی. عکس العمل مرد مالئی. مردم غیور و همیشه در ترافیک کشورمان بار دیگر با حضور در جاده‌های شمال با آرمان‌های جوجه و چیپس و ماست بیعتی دوباره کردند و به همگان نشان دادند که تحریم‌ها کوچکترین اثری بر زندگی آنها نداشته و امید و شادی و نشاط. قات مثل اینکه آمار کرونا بازداری سعودی میشه. یه چیزی دیگه بگو. بله همونطور که ملاحظه میکنید مردم بی ملاحظه و بی فرهنگ باز هم پروتکل‌های بهداشتی را زیر پا گذاشتند و با نادیده گرفتن محدودیت‌های تردد موجب افزایش شیوع کرونا و قرمز شدن اکثر شهرها شدند. عکس العمل مرد حلبی. سلام، بی زحمت 1000 میلیارد وام بلاعوض میخواستم. به روی چشم حلبی من، ولی واسه چی؟ برای لباسم. همین لباست که هیچ کار خاصی انجام نمیده؟ بله آخه قرار دانش بنیانش بکنم. چجوری؟ اینجوری. ایول بیا برات 2 تا 800 میلیارد امضا کردم. عکس العمل سوپر برادر. ببخشید ولی من فقط یه نفرتون رو میتونم نجات بدم. برای همین یه سوال میپرسم، هر کی درست جواب داد اونو نجات میدم. به حضور نیروهای ارتش روسیه در اوکراین چه میگویند؟ تجاوز؟ نه خیر، شما حذف شدید. حمله نظامی؟ نزدیک شدید ولی درست نبود جوابتون. با شما هم خداحافظی میکنیم برادر. عملیات ویژه نظامی. آفرین بر غرق شونده شماره 3. سینا هنوزم نمیخوای حرف بزنی؟ رفت، به خدا رفت. کیه اون؟ نه اون بلنگوه. اون بلنگوه بابا. پشمه چیه؟ اون شالگردنی که بچه سن. نه الان برات چند تا استعداد باحال میذارم. حال جا بیاد. ببین استعدادا قلمبه شده بودن توی تلگرام پر. بعد فکر میکنن که الان چون روز عید ما روز عید که ما پخش نمیکنیم که روز عید مثلا شاید برنامه نداشته باشیم، همه رو همون روز فرستادن. حالا دونه دونه پخش میکنیم در حالا دونه دونه پخششون بکن که یکی دو تا رو امروز پخش کنیم از باحالاش. حال کنیم.
میرسد، مزرعه سبز میشود، غنچه گل میشکفد، باد بهار میوزد، مژده که یار میرسد، باد بهار میوزد، مژده که یار میرسد. فروش میکند، شرز شوق میتپد، چشم برو میزند، آب روان میشود، می صدا میزند، شور به پا میکند، پیر جوان میشود، رقص سما میکند، خورشید آسمان عشق. این به آدم انرژی میده. این به آدم حال میده. مرسی، دمتون گرم. بازم کلیپاتون رو بفرستین به سوژه یاب در تلگرام، منتظرتونیم و اینقدر قور نزنیم به خدا. بعضی از ویدیوها خوب نیست، من چیکار کنم؟ کیفیت ویدیو خوب نباشه برای تصویر خوب نیست. فکر نکن حالا نیکول کیدمن و نمیدونم این چیزا رو باهات مقایسه میکنم میتونی با مخاطب اینجوری صحبت بکنی یا با داکوتا جانسون البته بیشتر من مقایسه میکنم. متشکرم. همراه ما چیزه اون سوژه یابو اون سوژه یابو بگو که همراه ما باشه. گفتم سوژه یابو. آره. همراه ما باشه. چیز نیکول جان جان پاچینوی من. ببین نیکول توی این مسابقه عید هنوز اگه اون بدبخت شرکت کننده خودش آدم بدشانسی بود و نبرد تو یه کمکی بهش بکن، یه چیزی ببره. خب نمیشه که. ببین اگه من به یکی کمک کنم بعد همه میگن چرا به ما کمک نکردی، چرا اینم درسته. ولی خب عیده دیگه. حالا این چون عیده دیگه، تا عید سال دیگه به کسی کمک نمی‌کنیم تا این عید. حالا شاید خوش شانس بشه. ببینیم حالا ببینیم چه جوریه. درود، سلام به همگی. به یک مسابقه دیگه خوش اومدین. انقدر متقاضی زیاد بود، ثبت نام کننده زیاد بود که من هفته پیش لینک رو نذاشتم، ولی این یک شنبه حتما میذارم. نمیدونم چجوری ما میخوایم به همه این شرکت کننده ها برسیم و بیاریمشون توی برنامه، ولی امروز با شرکت کننده عزیزمون صحبت میکنیم. سلام دوست عزیز، اسمت چیه؟ سلام، عطار هستم. سلام عطار جان، از کجا تماس میگیری؟ من از کنارک تماس میگیرم. کنارک؟ به هوا چطوره؟ زنده باشین. هوا اینجا خیلی گرمه. ولی دیگه گرم ولی تعطیلی دیگه. تعطیلی نوروز چیکار کردی؟ خوش گذشت تو کنارک؟ آره خدا رو شکر اینجا بودیم. خب عیدتون مبارک. عید شما و خانواده مبارک باشه. بگو ببینم فکر میکنی که شانست توی چه شماره‌ایه و چه شماره‌ای از این جعبه ها پشت سر من بیشترین مبلغ که 7 میلیون تومنه رو در خودش داره؟ من خودم شماره 8. خود 7 میخواد انتخاب کنه بچه‌ها. به نیت 8 خیلی خب. فکر کردم 7 میگی. 8 چرا 8؟ نه اشکال نداره، 8 خوبه، دلش میخواد. چیکار داری بابا؟ 7 میخواد. 8 گفت. نه دوباره گفت 8 برای عطار نگه می‌داریم. امیدوارم که 7 میلیون توی 8 باشه. خب 3 تا جعبه دیگه هم انتخاب کن، چون سیامک اینجا نمیدونم یه شیطونیایی داره میکنه، هنوز هیچی نشده، شروع نشد. آقا بذار انتخابشو بکن. 3 تا جعبه شما اولیش بگو ما برات باز کنیم. 7 هم انتخاب میکنم ببینم یک اولش. 7 رو باز کنیم برات. 7 به نیت 7 سین. ببینیم پشت 7 چه مبلغی هست. 70,000. آفرین، دست بزنیم افتخارش. نه بلده. خیلی خوبه. آفرین عطار. یکی دیگه؟ بعد شماره 1 حتما. شماره 1 هم برای عطار باز کنیم ببینیم که پشتش چیه. آفرین بابا. نه خیلی خوبه. خب یکی دیگه، یه جعبه دیگه. شماره 9. شماره 9 هم برای عطار عزیز باز کنیم. اینم سومین 1 میلیون. خب خوبه. 1 میلیون هنوز خیلی خوبه. جای امید هست. یه پیشنهاد بهت میدیم. بذار ببینم. 30,000 تومان، 100,000 تومان، 300,000 تا، 700,000 تا، 3 میلیون و 7 میلیون مونده. جعبتو بهت پیشنهاد 1,200,000. حاضری 1,200,000 بفروشی؟ ادامه میدیم.
ادامه میدی؟ خیلی خب 4 تا جعبه دیگر لطفاً انتخاب کن. اولیش چیه؟ شماره 5 رو برای عطار عزیز باز کنیم که در کنارک داره گرما میکشه. امیدوارم خنک شده. تا 5 آقا باز کنید دیگه. 700,000 تا. آفرین خوبه. خب 30,000 100,000 300,000 3 میلیون و 7 میلیون مونده. یه جعبه دیگه انتخاب کن عطار جان که شماره 2 رم برای عطار باز میکنیم. 7 میلیون. وای 7 میلیون رفت. اشکال نداره. یه سوال داریم آخرش. نجاتت میدم. حالا 2 تا جعبه دیگه باز کن. من به تو قول میدم که شماره 6 هم باز کنیم برای عطار. 300,000 تا. آفرین. یکی دیگه. یه جعبه دیگه. شماره 3. خب شماره 3 رو باز کنیم برای عطار. 3 میلیون. ایداد 3 میلیون رفت. 7 میلیون رفت. 1 میلیون هم رفت. خب یه پیشنهاد خوب. یه پیشنهاد بدیم. چی گفتین اتاق فرمان؟ من نشیدم. نه بابا کمه 50,000. باشه 50 بین 30 تا و 100 تا 50,000 تا. 50,000 تا حاضری بفروشی؟ نمیدونم اینا خیلی منصف نیستن عطار جان. ادامه میدی؟ خیلی خب. اول 4 رو برات باز میکنیم ببینیم پشتش چیه. نمیخوای عوضم نمیخوای بکنی؟ آخه فرقی نمیکنه 30,000 تا و 100,000. ولی من خب 4 رو باز کنیم برای عطار عزیز. 100,000 تا. خیلی خوب. پس جعبه تو دارای 30,000 تومان. 30,000 تومان برنده شدی. ولی یک سوال اطلاعات عمومی ازت میپرسم. سوال بکنیم دیگه ها. یه سوال خوب. جایزش ببین بالاترین رو نمیتونم به بالاترین رو بهش بزنم. 3 میلیون 3 میلیون به خاطر سیامک 3 میلیون. اگه درست بگی آره دمش گرم واقعا. 7 سینو برای من بشمر. برو ببینم. شما چی میگی؟ سمنو سکه. سیگار. میگه سیگار. آقا حواسش شما نمیخواد حرف بزنی. خب بگو 4 تا شد تا حالا. سیب سرکه سمنو. سیب سرکه سمنو 3 تا. سبزه. آفرین. اونی که الان ما میخوایم بهت بدیم چیه تو این جعبه ها؟ پوله. اونی که پول سکر گفتی. خب اونی که سبزه سیر سمنو سنجه. سمنو هم گفتی. سنجه. آفرین. 8 تا شد آقا. 8 رو گفتی. آفرین. برنده 3 میلیون تومان شدی عطار جان. امیدوارم که راضی باشی. عیدت هم مبارک. قربونت برم. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت میگن. خیلی ممنون ازت. و شما هم اگر دوست دارین در مسابقه جعبه شانس شرکت کنین توی لینکی که یک شنبه میذارم ثبت نام کنین. و ببخشید دیگه تعداد زیاده. به هر حال منتظرتونیم. در ادامه برنامه با ما باشید. شما به چی خیره شدین؟ به افق بیس داوود. چرا سیماش قرمز شده این سازش؟ چیکارش کردی؟ داغ کردی. داغش کرد. سیماشو داغ کرده. شادی جان مهمون امشب. مهمون امشب و از اوناست که 40 دفعه قرار بوده بیاد، یه اتفاقی افتاده کنسل شده. دوباره مثلا افتاده برای دیرتر. نگو کشت منو. کشت تا بیاد. بازیگر و کارگردان خوب و کار درست. آنچه از غم هجران تو بر جان من است. اگه خودتو رها کنی شاید راهتو پیدا کنی. شبنم طلویی.
خب شبنم خانم خیلی خوش اومدی. خیلی ممنون. قربونت برم. من خلوت کردم. باورم نمیشه که اینجا واقعا ما هم شرایط مشابهی با تو داریم و کاملا فکر می‌کنیم الان سرابه و باورمون نمیشه. بالاخره شد. بالاخره. تو فکر می‌کنم تو این فاصله که قرار بود بیای توی برنامه ما 50 تا برنامه دیگر رو انجام دادی و پروژه‌شو بستی و درست کرد، فیلم کارگردانی کرد، نویسندگی کرد، شعر گفت. اگر این هفته دیگه نمی اومد ممکن بود مثلا یه کلاس رقص هم بذاره. ممکن بود اون دیگه با شادی جون. آره خیلی خوب. خودت چجوریه رقصت؟ رقصت خوب هست به اندازه شادی؟ به هیچ وجه. اصلا رقص بلد نیستی یعنی؟ یه ذره بلدم. اینجوری میرقصن یا حالا یه ذره شاید اینجوریه. اینو داره. اینو داره. وقتی اینو داره یعنی درست. این نباشه اصلا این رقصه اصلا خیلی مهمه. خیلی مهمه. تو رقص چه خبر؟ هیچی. من یه چیزی این همین اول که نشستم بگم برای بیننده های شما. از بیرون که این برنامه رو نگاه میکنیم خب همه چی به شدت حرفه‌ای به نظر میاد، ولی وقتی که میایین اینجا میبینین خیلی حرفه‌ایه جدا و میبینین که چقدر همه دوست داشتنی هن. و بعد باز وقتی تلفنی صحبت میکنین فکر میکنین که نه فقط پای تلفن اینجوریه، بعد که از نزدیک میبینینشون میبینین نه واقعا اینجوریه و این خیلی اتفاق کمیابیه در شرایط فعلی. خلاصه خیلی باری کلا منم البته یکی از خوششانسیام تو زندگی همین تیم و بچه‌هایی که همراه منن تو این شو و اگر بچه‌ها نبودن همه با هم نبودن این شو اتفاق نمی‌افتاد. و مهمونای باحال و ماهی مثل شما اگه نبودین بچه‌ها نبودن این شو هم هیچی نمی‌شد. کاروبار، برنامه، پروژه چه کردی؟ بگو پروژه‌هایی که انجام دادی رو بگو چون میدونم همش برنامه‌های باحال و خوبی بوده تو این مدت. بله مشغول بودیم ماجرای کرونا که پیش اومد که همه چی شد. کرونا که نگرفتی؟ نه خوشبختانه. شانس آوردی. خب. نه حالا امروز امشب که بری خونه خودت احساس می‌کنی که یه تغییر کردی. خب نداره دیگه. اینجا رو اومدم دیگه کرونا. اینجا اومدی دیگه. تو این مدت یک مجموعه انیمیشن کار کردم من برای بچه‌ها و مجموعه آموزشی در واقع برای بچه‌های گروه در واقع اول دبستان، گروه سال‌های اولیه دبستان، گروه الف بعد و که با در واقع والدینشون یا با کسانی که مراقبینشون هستن ببینن. خب خیلی تجربه جالبی بود. من تا حالا این کار نکردم. یک فیلمی رو بازی کرده بودم قبل از دوران کرونا. تجربه کار برای کودکان چه جوری بود؟ مثلا چه جوری تفاوت داشت با کارهای دیگر؟ خیلی متفاوت به خاطر اینکه خیلی جالبه. هم من هم آقای کیوان جهانشاهی که آهنگساز صاحب ناممون که در ایران هم کلی جایزه گرفته بودن، خوشبختانه در امریکا هستن، بنابراین صداگذاری و آهنگسازی این مجموعه رو به عهده گرفتن و خیلی حالمون بد بود به خاطر کرونا و این مجموعه رو که شروع کردیم کار کردن کم کم از اون حالت خیلی افسرده بودن و ناامید بودن اومدیم بیرون و بله دقیقاً سر حال اومدیم و خیلی تجربه جالبی بود و خب بعد با بچه‌ها تست می‌کردیم، با بچه‌های آشنا وقتی که صداها رو ضبط می‌کردیم. خودم هم 2-3 تا صدا رو اون تو گفتم چون شخصیت‌های مختلف داره. خیلی اصلا یه جهان متفاوتی بود که یه ذره از این کابوسی که گاهی وقت زندگیش می‌کنیم خلاصه فاصله گرفتیم و خیلی خیلی تجربه خوبی. چه عالی. امروز روز آخر مدرسه قبل از تعطیلات. صبح بخیر. بردیا قراره با پدرش بره سفر و خیلی خوشحاله. بابام برای تعطیلات میاد دنبالم که با هم بریم کنار دریا. تو و دختر عمت قراره چیکار کنیم؟ گفتی عمت قراره بهتون تار زدن یاد بده؟ نه. چرا؟ چون فکر کنم نمیتونن بیان. آخه عمم و شوهرش دیگه با هم زندگی نمیکنن. اوه مثل مامان بابای من. آره حتما شاداب خیلی قصه داره. انیمیشن سازی که کار شیرین و باحالی هست چون ما داریم توی برنامه و با تیم بله فوق‌العاده است. مخصوصا صدا پیشگی شما تلمذ میکنم در محضر شما. ولی وقتی برای بچه‌هام داری انجامش میدی اصلا یک حال و هوا و یه حس و حال دیگه‌ای داره که اون شور و شوق و لذتی که بچه‌ها میبرن 100 مرتبه بیشتر از
شور و عشق و حالیه که ماها مثلا نشون میدیم نسبت به یه چیزی که دوست داریم. خیلی صادقانه تره، از ته دلشونه، بیشتر هم به دل میشینه و برای همین تفاوت داره دیگه. خیلی باحاله. دمت گرم و خوشحالم که لذتم بردی. داشتی یه کار دیگه‌ای هم میگفتی. یک فیلمی رو قبل از این دوران قرنطینه بازی کرده بودم به اسم میترا که بعد از اینکه یه ذره این اوضاع احوال قرنطینه یه ذره بخوابه، بله بهتر شد، خلاصه فیلم اکران شد و در اروپا و در چند تا فستیوال و دیگه منتظریم که حالا ببینیم کی میاد روی در واقع فضای مجازی که عزیزان در ایران هم بتونن ببینن. خیلی قراره که این فیلم رو روی فضای مجازی به طور کامل بذارید ببینن یا مثلا قراره که من که فقط یه بازیگرم ولی میدونم که نه میخوام ببینم مثلا خب این فیلم چجوری میتونن میکنم که قراره که یکی از این در واقع شبکه‌های بین المللی پخش فیلم مثل نتفلیکس یا آمازون، حالا دقیق نمیدونم کدومش، فکر میکنم که قراره که کارو بذارن برای نمایش. یه حاشیه‌هایی هم داشت قبل از اینکه اصلا در بیاد به خاطر آهنگسازی که یا کسانی که با تو همکاری کردن، از اونا میتونی بگی؟ منظورتون ترجیح میدی ندی؟ آهنگساز منظورتون آقای نامجوه. آقای نامجو تو این فیلم فقط آهنگساز نیستن، بازی هم کردن و خب یک مجموعه بود که همه با هم دیگه کار کردیم و اون بخشش که مربوط به بازیگری است که در واقع صحبت اون فیلمه بسیار تجربه درخشانی بود. برای من تجربه خیلی متفاوتی بود به خاطر اینکه توی این فیلم دارم نقش یک زنی رو بازی میکنم که در 18 سالگیش یک دختری رو که اینا عضو یک سازمان سیاسی هستن لو داده و باعث مرگ او شده. نقشی که من بازی می‌کنم. من نه اون نه میدونم کاراکتر تو یه دختر رو تو 18 سالگی لو داده و باعث مرگ شده. و این قصه واقعی خواهر کارگردانه، یعنی کاوه مدیری این فیلم رو که ساخته میترا در واقع واقعا این قصه اتفاق افتاده و بعد از یه جایی دیگه حالا تبدیل میشه به یک افسانه یا قصه‌ای که حالا که حالا بعد از سالها این زن اومده در خارج از کشور پناهنده شده و مادر اون میترا هم در خارج از ایرانه و حالا سازمان اینو پیدا کرده و میگن خب این الان اینجاست، میخواید شما تایید کنید که این همون آدمه که میخوایم از بین ببریم. شما رو قبلا ندیدم. حالا تو مفتش شدی الان؟ چجوری پیداش کردی؟ یعنی یه دفعه جلوت ثبت شد؟ از طریق سازمان. مراقب باشی. تو اینا رو نمیشناسی. خودتون چی؟ شما بچه ندارین؟ به دنبالمون؟ من جلوشونو بگیری. پس تو این همه عذابی که کشیدی نمیخوای انتقام بگیری؟ شما از زندگی من چی میدونی؟ آخه تو چجور آدمی هستی زن؟ من چی کار کردم؟ خیلی فیلم احساسیه، خیلی عجیب غریبه. یعنی تو سالونی که اینی که تو تعریف کردی داشت میرفت به سمت اکشن. اینی که الان تو گفتی درونی بیشتر. اکشن درونی. این که اون چالش مادر با کسی که عامل قتل فرزندشه و حالا میخواد چه برخوردی با این بکنه. توی این فیلم آقای نامجو هم نقش دایی اون دختر که در واقع کشته شده و من لوش دادم رو بازی کردن و در واقع محسن نامجو میخواد از تو انتقام بگیره. بله، ولی اون وقت باید ببینین حالا تو فیلم میگیره یا نمیگیره. ببینین چه جوری از انتقام میگیره. اما که خوب میگیره. همراه ما باشید در ادامه برنامه. در خدمت شبنم عزیز هستیم. شبنم، حالا تو این هم فعالیت داری خارج از کشور و این قدم در زمینه هنری، بازیگری، کارگردانی، انیمیشن، صدا پیشگی فعالیت میکنی، ولی تو کارهای هنری رو از داخل ایران شروع کردی و کارهای زیادی رو هم از خودت به یادگار گذاشتی. چی شد یه دفعه تو اومدی بیرون؟ اصلا چه اتفاقی افتاد؟ من رو در ایران ممنوع کار کردند. این ممنوع کاری هم یعنی 2 سال درگیری و اینا داشتم به خاطر اینکه این قصه مفصل من خیلی جاهای مختلف تعریف کردم، من که وقت برنامه شما رو زیاد نگیرم، گوگل کنن. خلاصش بله، خلاصش اینه که
من در یک خانواده نیمه مسلمان نیمه بهایی به دنیا اومدم و پدر من بهایی بودن، خانواده مادریم همه مسلمان و به هر حال انتخاب من این بوده که بهایی باشم در بزرگسالیم. ولی این انتخاب خیلی شخصی بود، هیچ کس نمیدونست، حتی دوستان نزدیکم، تا زمانی که حراست اومد و از من پرسید که شما مذهبت چیه؟ یعنی از من پرسید، منظورم فرمی داد و ظاهراً به هر حال اطلاع بهشون رسیده بود و من لازم می‌دیدم که پنهانکاری نکنم و به اون دولتی کشوری که داره ازم سوال میکنه راست بگم و راست گفتم و عواقب خب راستگویی هم به هر حال تو کشور ما خیلی گرونه. راستگویی عواقب بدی داره. منتها خب واقعیت اینه که به هر حال انقدر افراده، یعنی دیگه قصه من یه قصه خیلی کوچولوئه در برابر اینکه تو کشوری که افرادی که مسلمان شیعه هستن اینجوری اگر که بخوان جور دیگری فکر بکنن از خیلی چیزا محروم میشن، خیلی طبیعیه که حالا یه کسی که اصلا میاد میگه من بهاییم حتما عواقبی داره دیگه. و خب به هر حال خیلی پیچیده بود و دیگه هی بازخواست و ببر و بیار و تحت فشار که تو باید بگی که من مسلمانم. و چون که من وقتی که من رو بار اول بردن 4 بار جایزه گرفته بودم در جشنواره فجر به عنوان بهترین بازیگر، بهترین نویسنده، کارگردان اینا و میگفتن اصلا تا حالا چجوری بود که ما این ماهیه چجوری در رفته بود. خلاصه بالاخره دیگه اردبیلی راضی شد و بچه رو بردن تو بخش. بعدش که تازه بچه رو بردن تو بخش بابا اومده میگه نه خیر خانم جون شما جواب مردم بدین، نه اینکه خیلی ممنونم که وظایف منو به من یاد میدین خانم جون، خیلی ازتون متشکرم. فقط باید بدونید که اطلاعات دادن به آقای دکترم جزو وظایف من هست. ببخشید آقای دکتر. نمیخوام مثلا حال و هوای برنامه شما اینقدر پر از زندگیه که باید پر از زندگی بمونه. فقط اینو بگم که وقتی خیلی اصرار میکردن به من که تو بیا و بگو من مسلمانم وگرنه یه کاری میکنیم که برای خرید یه نون بیفتی به دردسر، اون آقایی که اونجا بود آقایی بود اسم حاج آقا کلانتری در حراست صدا و سیما و وقتی که وارد اونجا هم شدم یه کسایی بودن با پیرهنایی تا اینجا ریش، دمپایی لخ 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 دمپایی اصلا همه دمپایی پاشونه. و زمان انگار کفشو در میارن دمپایی میپوشن و زمان انگار نگذشته بود. این اتفاقی که دارم میگم سال 80 ولی تو فکر می‌کردی مثلا سال 59 و خلاصه هی برو بیا تا با کی شما قرار داری؟ هی من نشستم از ساعت 2 تا شد 4:30. خلاصه حاج آقا کلانتری اومدن و گفتن خدافظی کردی با خانوادت؟ گفتم چرا؟ گفتن که اینجایی که تو نشستی میدونی ما فلان کس اسم میبرم راست و دروغش پای آقای کلانتری، گفتن که مهران مدیری و گروهش رو اینجا انقدر زدیم که خون بالا آوردن. گفتم چرا؟ گفتن بابت برنامه ساعت خوش. من نمیدونم این ماجرا راسته یا نه ولی ایشون به من اینجوری گفتن و خلاصه میخواستن فکر کنم منو بترسونم و من نمیفهمیدم، همچون خیلی حیران یه مقنعه نمیدونم چرا سفیدم سرم کرد. خیلی علاقه‌مندی به سفید از همون موقع و آره و به خاطر اینکه آرایش نمیشد کرد تو حراست اینا 2 تا لنز آبی هم شد اصلا یعنی یه کاری کرده بودی که اونجا بیافتن به جونت قشنگ، یعنی مفصل اگه نمیخواستن بزنن با اون لنزای آبی حتما بزنن. و بعد خلاصه این آقا نمیدونم چی شد و در نهایت یه فرمی دادن من پر کنم و که من دوباره گفتم بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم من فرزند فلانی، والا بالله به همه چی احترام میذارم ولی خودم بهاییم و میخوام تو این کشور کار کنم. اومدن و ایشون کاغذ رو نگاه کرد و گفتش که شما مثل که از سر حرفت پایین نیومدی ولی من بهت یه چیزی بگم، امسال نیمه شعبان افتاده به جمعه و این علامت ظهوره. شما بیا مسلمان شو، هم خودت کارتو میتونی بکنی و هم من خیر میبرم که تو دیگه از این لحظه بعد خواهر من شدی. خلاصه ظهور تو نشد. خواهرش شدی؟ خواهرم نشدم چون و خلاصه نمیدونم آقای کلانتری هر جا که هستین و اینا سلام به خواهرت برسون. خلاصه خاطره حرفای شما بعد از این 18 سال 19 سال 20 سال همیشه با من. خیلی هم به هر حال داستان پرتلاطمی بوده ولی تهش الان آرامش داری و بله آرامش و دلتنگی بسیار برای ایران. یعنی من الان این ساعتمو در آوردم ولی ساعت من به وقت ایران، یعنی این یه دونه از این اپل واچ هم خلاصه گرفتم که 3 تا چیزو با هم ببینم. یه ساعت اولم تهرانه، بعد فرانسه که 16 سال زندگی کردم و بعد حالا امریکا که الان توش فعلا 2 سال هستم. ولی زمان من، روح و روان من
داره توی اون کوچه هایی که عاشق شدم، نفس کشیدم، خاطره دارم، اسم پسرخاله شهیدم به دیواره، اونجاها دارم زندگی میکنم دیگه. ولی خب این خوشحالی هم هست که یه فضاهایی هست که اینجوری کنار هم دیگه ما یه ایران دیگه ای شماها ساختین، ما کنارتون. خیلی ممنون. ایران توی وجود همه ایرانیایی که خارج از کشورم زندگی میکنن هست. حالا خیلی‌ها فکر میکنن هنرمندایی مثل تو که رفتن ایران رو گذاشتن و رفتن، در صورتی که اونا با خودشون ایران رو بردن و توی وجود تک تک هنرمندان هست. تو هم که یکی از هنرمندای خیلی خوبه مایی. شنیدم که به جز توانایی‌هایی که در بازیگری و صدا پیشگی و دیگه یه مقداری رقص اینجوری و اونجوری و اینا رو داری، مثل که خوندن هم بسیار خوب بلدی. بسیار. کجاشو دیدی؟ آها پس یعنی درست گفتم. یک چیزیه که چون خودش که به نظر من دیگه جرأت کردم، دیگه باید بخونی. باید بخونی. اینجا اومدی اینجا دیگه باید بخونی. اینجا همش گل و بلبل نیست. زیبای خوش صدا با من میخونن، من بخونم. اگه نه شما بیاین با هم بخونیم. انتخاب. اگر نه ببین این در واقع صدای زیبا، اگر نه یعنی میخوای بگی صدای من نه یعنی من این همه توی این مصاحبه به تو این درسته؟ شما تو صدا پیشگی که بی‌نظیری، در این برنامه که بی‌نظیری، در من شوی که انجام میدین که بی‌نظیری. ولی گفتم خوندن مثلا شاید دلتون بخواد من با شادی قطعاً همینطوره. پس بریم ببینیم چه کردیم. دمت گرم، خیلی لطف کردی اومدی. چقدر غمگینی، چقدر تنهایی، به سوز کاش یه روز شهر مقوایی. صدات ممنوعه، گناه شوق تنت، نه بوسه آزاده، نه دوست داشتنت. مردمکات خیسن مثل شب پاییز، دلت گرفته زیاد، خسته ای از هر چیز. نگریه میمونه، نخنده میمونه، برقص دیوونه، برقص دیوونه. نگریه میمونه، نخنده میمونه، برقص دیوونه، برقص دیوونه. نگریه میمونه، نخنده میمونه، برقص دیوونه، برقص دیوونه.
میخونه بابا. خیلی خوبه، خیلی. شعرشو فاطمه اختصاری گفته بود و مجید کاظمی هم آهنگسازش بود که بله. دمتون گرم. دمتون گرم، عالی. ممنون. و دم شما هم گرم. قربون شما. چقدر خوب فارسی رو میخونی؟ آره من فارسی دوست داشتم. فارسی دوست داشتم. اگه میخواین برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب من تو این 2 هفته که ما تعطیل بودیم خیلی خوش گذشت. خیلی. این کانال یوتیوبه، خیلی خوش گذشته. برین خودتون چیز دیگه. پیج شادی خانم عکسی که مربوط به برنامه رو میذاره اینه، منم اینه. مسابقه هم نیست. نظرتون راجع به برنامه بفرمایید. شاید در آینده اگر دیدیم خیلی استقبال زیاد بود تجدید نظر کردیم در اهدای جایزه. حتما میکنیم. شبت بخیر. شبتون بخیر. پاچینو.